درود به همه شما یاران ایران فردا، یاران ایران امروز، ایران فردا، ایران دیروز، یاران ایران. این ترکیب، این واژه ایران برای ماها خیلی مفاهیم ارزنده‌ای داره. نمیدونم براتون یه روز گفتم یا نه، در تاجیکستان بودم، شب در تلویزیون دوشنبه منو دعوت کردن و اونجا یه گفتگوی با من انجام دادن. روز بعد بر سبیل اتفاق در هتل به اصطلاح اون زمان بهترین هتل کشور بود، سازمان انتوریست اتحاد شوروی در هر کدوم پایتخت این جمهوری ها یه هتل درست کرده بود آبرومند که عنوان اون کشور رو داشت، هتل تاجیکستان، هتل تاشکند، هتل تو قزاقستان، بیشکک، نمیدونم قرقیزستان، در هر جای هتلی. خب در اون هتل ما بودیم و عده‌ای از اهالی قلم و اندیشه رو، اسکر حکیم عزیز زنده یاد، اون رفیق نازنینمون که رفسان که من همیشه یادش میفتم متأثر میشم، و دوستان دیگری همه مهمان من بود. ما نشسته بودیم، یه دفعه اون طرف متوجه شدم که آقای شبستری سفیر جمهوری اسلامی اونجا نشسته. آقای شبستری در دفتر نمایندگی ایران در سازمان ملل کار کرده بود. خب برادرش مشتری شبستری از روحانیون روشن، اون امام جمعه تبریز رو نمیگم، محمد مشتری شبستری، و خود او هم یه آدم بسیار روشنی بود و اهل مطالعه و درس خونده خارج. از غذایی که داشتن میخوردن، آشپزم از ایران آورده بودن، چون سفارت داشت ساخته میشد، یه طبقه از هتل رو گرفته بودن که هم سفارت بود و هم محل اقامت آقای سفیر، آقای مشتری شبستری. سفیر برای ما یک قیمه پلو، یک بشقاب قیمه و یه بشقاب قرمه سبزی فرستاد. ما هم اونجا داشتیم غذاهای تاجیکی میخوردیم، شبیه غذاهای خودم. به هر حال تشکر کردم ازشون و بعد ایشون آمد و با هم دست دادیم و بعد گفتش که یک گلایه ای از شما دارم. بعد معلوم شد مقالات من در روزگار نو میخونه و آشناس، مصاحبه های منو میبینه. اون زمان تلویزیون اینقدر نبود، اصلا نبود به این شکل، صدای آمریکا بود بیشتر و بی بی سی که با من گفتگو میکرد. گفت من میدونم شما به این ایران خانم خیلی دل بسته این. حالا ایران خانم به هر دلیلی، به هر مناسبتی چادر سرش کرده. گفتم چادر سرش کردن؟ گفت بله چادر سرش کردن. شما دیشب در مصاحبه تلویزیونیتون با بیمهری صحبت کردی. گفتم من بیمهر نسبت به ایران خانم نیستم، چه چادر سرش کنن چه نکنن، من بیمهر به اون حکومتی هستم که حرمت این ایران خانم رو نگاه نمیداره. آقای مشتری شبستری که حقاً انسانی بود مثل من عاشق ایران، چشماش پر اشک شد و دیگر چیزی نگفت. به هر روی ایران خانم برای ما خیلی ارزش و اعتبار داره. موقعی که قرار بود برای تلویزیون اسمی انتخاب بکنیم، فراوان اسمای متعددی بود. من تأکید داشتم باید ایران توش باشه. و بعد فکر کردم که اگر من قراره شما فرزندانم که بخش عمده ای از بینندگان ما هستید مورد خطاب قرار بدم، باید ایران فردا رو هم در زندگیتون وارد کنم. ایرانی که میخوایم سربلند باشه، ایرانی که میخوایم جایگاه والایی در جهان داشته باشه، نه ایرانی که آقایون درست کردن، ایران اسلامی. نه، در ایران مردم مسلمان اکثریت رو دارن، اما یهودی ایرانی هم داریم، مسیحی و زرتشتی و بهایی ایرانی هم داریم. چرا هویت دین به نام کشورمون بدیم؟ چرا آزادانه کشورمون ایران نباشه؟ و ایرانی که همه طوایف و ادیان در زیر پرچمش میتونن با آسودگی و در عدالت زندگی بکنه.
در حال به همتون درود میفرستم، سپاسگزارم از پیام هاتون که چقدر کمک میکنه به ما در بهبود برنامه ها. بعضیاتون مثلا برای من گفتید آقا بعضی از برنامه ها طولانی شده خیلی. من یه نکته رو اینجا براتون بگم، در همه زندگیم اینجوری بوده، وقتی با یک تیمی کار میکنم این تیم همیشه با من هستن تا زمانی که خودشون نخوان، و اگر عیب و ایرادی هم تو کارشون دارن سعی میکنم این عیب و ایراد از بین بره، ولی خودشون باشن. یارانی که از روز اول با من اومدن قدر و منزلتشون نزد من محفوظه. اما تلاش میکنیم برنامه بهتر بشه، هر کدومشون بتونن تغییراتی در برنامه بدن که براتون جذابتر باشه. این رو حتما دنبالشم من، و به همه همکارانم هم تذکر دادم که من دوست دارم تنوع و تازگی در برنامه ها وجود داشته باشه. این تازگی ها میتونه برای بیننده دائمی و جذاب باشه. مثلا آقای رضوی که توی فیسبوکش هم دیدم تمام برنامه های ما رو میبینه، خب باید رضایت او جلب بشه و میلیون ها بینندهی که دنبال برنامه های ما هستن. اجازه بدید سخن رو کوتاه کنم برم به میهمانی صداها و پیامهای شما نازنینان. گوش میکنیم نخستین پیام. سلام علیکم، خسته نباشید. برنامه ایران فردا، من ابتدا صورت پدر مهربانم را جناب آقای نوری‌زاده را میبوسم. از بچه های جبه جنگ هستم و رزمنده هستم، همیشه چون از بچه های دفاع مقدس دفاع میکنم. دوست دارم که از شهدای مظلوم و بیگناه ایران عزیز ما که در عربستان شهید شدن آقای منیزاده به نظر احسن تحلیل کنن و بچه های ما را مورد تایید قرار بدن. یعنی انصافا بچه هایی بودن که من قبلا هم خدمت شما زنگ دادم ولی یک بار پس کردیم، پس نکردیم، که اگر یادتون باشه دون شعر رو خواندن که بچه های شهدایی که در عراق به حسارت عراقی ها در آمدن، گفتم که اگر مرگ بگیرد بدن من، کی کند قبر مرا، کی بدوزد کفن من، تابوت مرا جای بلندی بگذارید تا باد برد بوی مرا. از شما انتظار دارم برای شهدای بیت الله حرام اینا بخوانن. آقای نوری‌زاده تحلیل خوبی داشته باشید، برنامه هاتون بسیار عالیه، خیلی بیننده داره در شهرستان گلوگاه به شهر گرگان، برنامه خوبی انصافا جالبه. دوست دارم از آقای دایی بیشتر دعوت کنید، از آقای بزرگان سیگن سیاسی هستن دعوت کنید. به هر حال این پیام ما رو بزن به شما تلفن ما هم که من بارای خودش بجم محرمانه با آقای نوری. بله دیگه شماره تلفن عزیزم. درود بر گلوگاهیان، گرگانیان، همه اهالی اون منطقه، و خیلی ما شما رو دوست داریم و شما هم خیلی لطف داریم. یه دوست پزشکی دارم در گرگان، اینجا بود، اینجا زندگی میکرد و رفت به گرگان و بعد اونجا با دوستان دیگرش در یک بیمارستان مشغولن و خانه ای ساخته چشمنداز بسیار زیبا. تصویری از اون رو به من نشون داد یه روزی که اومده بود اینجا و اشاره کرد، گفت آقا برنامه رو میبینن مردم و بحث میکنن راجبش. بسیار خوشحالم، شادمانم از این که پیام و تصویر ما به شما میرسه. اما در مورد شهدای منا، اگه یادتون باشه من در طول هفته گذشته روزی نبود که از این ماجرا یاد نکنم. هنوز برای من معماست، هنوز برای من ماجرا کاملا روشن نشده. چرا این همه تلفات ایرانی؟ کشورهای دیگه هم بودن، چطور این همه ایرانی در ساعت 9 صبح اونجا جمع شده بودن؟ و چه سریه که در بینشون شمار زیادی از دیپلمات‌ها، فرماندهان سپاه، اعضای دفتر مقام رهبری، اینا اونجا چیکار می‌کردن؟ اینا هنوز برای من روشن نشده. ما به هر حال همشون هموطنان ما بودن که به شهادت رسیدن. صمیمانه به خانواده‌هاشون تسلیت میگم و اظهار همدردی میکنم. امیدوارم دولت سعودی همونطور که وعده دادن، حداقل برای اینکه آینده خانواده اینا با خطر روبرو نشه، یه خونبهایی برای اونهایی که شهید شدن بپردازن. در ماجرای فرو افتادن دکل در مکه
این کار رو به بهترین وجهی کردن. امیدوارم اینجا هم همون کار تکرار بشه که شنیدم خواهد شد. بشنویم پیام بعدی رو. سلام. سلام به آقای نوریزاده عزیز. آقای نوریزاده من خیلی دوست دارم. به خدا. با اینکه شغلم خیلی سخته و خونه نیستم، اما خدایی هر شب یا هر جا باشم برنامه شما رو گوش میدم. اصلا یه علاقه شدیدی به شما پیدا کردم. از فارس زنگ میزنم. زهرام. نمیدونم چی بگم. اما خیلی دوست دارم. واقعا ندیدم آدمی به چیز شما. واقعا من عاشقتون شدم. خیلی کارتون درست. ممنونتون هستم. سپاسگزارم عزیزم. این کاش یه روزی بیاد که من هم بتونم در رکاب شما یک قدمی بردارم. دوست من عزیزم دعا کن بیام جهرم، بیام اون شهر زیبا رو ببینم که تو جهرم هم خیلی به ما محبت دارن و دوسته تا دوستان جهرمی هستن که اصلا یار و یاور همیشه ما هستن و میدونم در اون شهر جوان هم برنامه های ما رو میبینن. ممنونم دوست نازنین نادیدم. آرزو میکنم خداوند این بخت رو به من بده که جای جای ایران رو ببینم، بیام از گواتر تا جلفا، از اون ور از این ور بیام از جزیره مینو نگاه بکنم تا سرخس، برم دریای مازندران رو بیام همینجوری پایین تا بیام توی کیش، بیام قش، بیام سیری، بیام همه اونجا رو ببینم، لارک رو ببینم، هرمز رو ببینم، ابو موسا رو ببینم، تنب کوچک و بزرگ، همه جای ایران سرای من. درود بر جهرمی های عزیز. پیام بعدی. الو سلام، خواستم یه خواهش کنم از آقای نوریزاده راجع به بیمارستان های ایران صحبت بکنن. نگاه به دوتا بیمارستان خوب نم کنن، بریم ببینید تو شهرستان ها بیمارستان ها چقدر. شما اگر از همینجا شروع کنید باور کنید همه با هم هم دست میشه. برید تو بیمارستان ها. خدا حافظ. سپاسگزارم خواهر نازنینم، راست میگویید، درسته، میدونم اوضاع بیمارستان ها چقدر بده. میدونم که یه دوستی برای من تعریف میکرد، میگفت رفتیم در یه بیمارستانی برای انجام یک عملی هم که خیلی ضروری بود، اولیای بیمارستان اول از ما پول خواستن. من نشستم فکر کردم دیدم، من یادم هست سال 1975-76 وقتی مرحوم پدرم اینجا بود ما رفتیم بیمارستان، بهترین بیمارستان پولی لندن رفتیم، نه از ما پولی خواستن نه چیزی. پدرم بستری شد و بعد خب پدرم درگذشت. من رفتم بیمارستان پرسیدم هزینه رو بدم، گفت براتون میفرستیم. ما پیکر او رو به ایران بردیم. بعد من برگشتم به اینجا، یه 10 روز 15 روز بعد صورت حساب بیمارستان اومد. الان شما به بیمارستان برید اگر مسافر خارجی باشید یا تحت پوشش بیمه درمانی نباشید، اون اول باید یه پولی بدید. شما حتی میرید اگر بیمار باشید ویزا بخواید برای انگلیس بگیرید، باید نشون بدید، یا هر کشور خارجی نشون بدید که اینقدر پول دارید برای تأمین هزینه‌تون. زمان عوض شد دیگه. چه کردن؟ صدها نفر اومدن اینجا پول بیمارستان رو ندادن و رفتن. در ایران هم الان ناچارن. درسته بعضی از آقایان دکترها بی انصافن، اما همشون بی انصاف نیستن. هستن پزشکانی که حتی دستمزد خودشون رو از اون کسی که نیازمنده و نداره نمیگیرن، داروی مجانی هم بهش میدن. یه عمر حفیظی ها این کار رو کردن، آن زنده یاد و این برادری که هست و عمرش دراز باد. پروفسور صادقی پا میشه از سوئیس میره ایران عمل جراحی میکنه، پولم نمیگیره، کمکم میکنه. هستن از اینا، یا پروفسور سمیعی یا دیگران
یا پزشکانی که در خود ایران هستن که چقدر پزشکای خوب داریم. اینا همه پولکی نیستن، اما چاره ای ندارن، چاره ای نداره. اون برای اداره اون بیمارستان مجبوره. برادر خود من سالها در یک بیمارستان بود، بعد برای من میگفت، میگفت چاره ای نیست، وقتی هزینه داروی بیهوشی 100 برابر افزایش پیدا کرده، هزینه تکنسیان، هزینه متخصص بیهوشی، هزینه پرستار و غیره و غیره، مالیاتی که دولت بسته، در نتیجه ناچار بیمارستان هزینه رو ببره بالا. ولی راست میگی خواهر من، و خودم افسوس میخوره توی کشورهای حاشیه خلیج فارس اونم نفت دارن مثل ما. از لحظه‌ای که فرد به دنیا میاد تا لحظه‌ای که از دنیا میره تحت پوشش بیمه دولته. اگر علاجش در کشورش مؤثر نشه به خارج میفرستن و تمام هزینه‌اش رو میدن. ما به اونا میگیم اینا طاغوتیان، طاغوت ما یاقوت داره برامون حکومت میکنه. پیام بعدی. با درود به جناب آقای دکتر نوریزاده عزیز، عرض کنم که نوه 8 ساله من بعد از اینکه برای سفری به ایران رفته بود و برگشت، با اینکه آمادش کرده بودیم، یادش داده بودیم که سر کلاس سخنرانی باید میکرد راجع به ایران، وقتی از مدرسه بازگشت دیدم با چشمانی گریان و بغض میگه که من صحبتم که تمام شد، دوتا از همشاگردیانم آمدند و به من گفتند تو اونچه که میگی راجع به ایران دروغی بیش نیست، مردمان ایران تروریست هستند، آدم کش هستند و غیر و غیره. به هر حال اون بچه ها بچه بودند و بازده اخبار و چیزهایی که میشنیدند احتمالاً در خونهشون یا در اخبار و غیره رو به نوای معصوم من بازگو کردند. برای من سعی کردم اونو قانع کنم، اما صحبت اینجا نیست. عرض کنم جناب نوریزاد، من از شما و تمام دستاندرکاران قدم و نویسندگان و صاحبان تلویزیون و مقامهای اثرگذار و غیره نمیدانم چه کار باید کرد، ولی کاری صحبتی شود که حساب مردم ایران را از حساب حکومت جدا کنند. واقعا چه باید کرد جناب نوریزاد؟ خدا رحمت کند محمد رضا شاه که با چه سعی میکرد که مردم ایران رو چهرهشون رو در جهان آنچنان نشون بده و حالا این چنین شد. با تشکر. سپاسگزارم دوست من. بگذارید یه مثالی براتون بزنم، یه موردی رو براتون بگم. چند روز قبل جشن ملی یک کشور عربی بود، منم دعوت داشتم، رفتم اونجا و وارد که شدم تعدادی از سفرای عرب و یک مسئول بلندپایه اونجا بودن، تا منو دیدن سلام علیک و احوال پرسی و بعد سوال کردن. اتفاقا چند روز بعد از این حادثه منا بود، پرسیدن آقا چرا تو ایران این حالت جوه ضد عربی رو دارن درست میکنن، خوب نیست، ما ملت ها همسایه ایم، دشمنی رو گفتن. اتفاقا نوشتم و تذکرم دادم، ولی منم از شما یه گله دارم. گفتن چیه؟ گفتم شما باید تفکیک کنید بین ملت ایران و دولت ایران. این دولت به زور بر سر مردم ایران مسلطه، ولی مردم ایران اینجوری نیستن. اگر دولت با تبلیغاتش افکار عمومی رو در جهت خطایی هدایت میکنه، این مردم مقصر نیستن. روشن فکرها در ایران صدا در روان، مخصوصا براشون دکتر صادق زیبا کلامو گفتم درست فردای حادثه مکه چه گفت، حادثه منا. ما وظیفه داریم، راست میگویید شما، ما وظیفه داریم. ما اگر دسترسی داشته باشیم، این همه استاد ایرانی، شخصیت هایی که در مراکز مهم حضور دارن، اینا باید با دولت‌های خارجی تماس میگیرن، با رسانه‌ها یه خط بذارن بین
حکومت جمهوری ولایت فقیه و ملت بزرگ ایران. ما از یک جنس نیستیم. ملت ایران از جنس احمد جنتی و احمد خاتمی نیست. این رو دنیا باید بدونه. مردم ایران تروریست نیستن. به همین دلیلم تا امروز یک تروریست ایرانی تو ایران نبوده. اما رژیم تروریست پروره. اینا رو باید دنیا بدونه. حق با شماست عزیز من. و من هم متأثر شدم که نواده شما با چنین مسئله ای روبرو شد. پیام بعدی. با سلام خدمت آقای نوری‌زاد، از برنامه‌تون متشکرم. محبت کنید در مورد موضع و دیدگاه آقای محسن کدیور بیشتر توضیح بدید. ممنون میشم با تشکر از برنامه خوبتون. خدا نگهدار. سپاسگزارم دوست من. آقای کدیور در ایران که بود به عنوان یک روشن فکر دینی و یک روحانی از نوع دیگر مورد احترام من بود، به خصوص که ایشون یک به اصطلاح دانش آموز و دانشجوی رشته مهندسی بوده، علمی بوده، ریاضی بوده، بعد یک باره میل حوزه کرد و رفت و عمامه بر سر گذاشت و روحانی شد. بعدم سریع پیشرفت کرد تا مقام مدرسی و مدرسی بالا. وقتی ایشون به خارج اومد برداشت و تصور یه بورسی داشت، ایشون اومد که بعد تقارن پیدا کرد با جنبش سبز و کشتار مردم و اون قلع و قمع به خاطر گل روی تحفه آرادان احمدی نژاد. ما خیلی انتظارمون از آقای کدیور متفاوت بود. آقای کدیور با یک عبارت به تمام حیثیت و اعتبار خود لطمه زد. آدمی که اون مقالات درخشان رو راجع به آیت الله شریعت مداری نوشته بود، روز روشن در حالی که شعار نه غزه نه لبنان جانم فدای ایران شعاری بود که بنده و آقای دکتر سازگارا با هم راجع به صحبت کرده بودیم، اعلام کرده بودیم، به داخل فرستاده بودیم و این مطرح شد. حالا شاید به عقل کسای دیگه هم رسیده باشن، ولی ریتم شعریش رو ببینید، نه غزه نه لبنان جانم فدای ایران، مثل خیلی شعارهای دیگه ما این کار کردیم و فرستادیم. ایشون اومد گفت نه این دروغ، در گفتگو با خانم دکتر درخشش یه نه مردم گفتن هم غزه هم لبنان جانم فدای ایران. اصلا معنی داره هم غزه هم لبنان؟ نه، مردم ایران خواستار مداخله در غزه و فلسطین و لبنان نیستن. این رژیمه که 20 میلیارد از پول این ملت رو ریخته به پای یک قاتلی به نام بشار اسد. ملت ایران نمیخواد میلیاردها پولش بره پای حسن نصرالله و دار و دسته حزب و شیطان، نمیخواد، ولی رژیم داره میکنه. آقای کدیور به خودش لطمه زد. از اون به بعد من آقای کدیور از چشم من یکی افتاد، دیگه رغبتی به خوندن مطالبش ندارم. عجیبه، چون این حرف او رو یه ضربه بزرگ به جنبش سبز دیدم، بی اعتبار کردن جنبش سبز. ایشون آدم فاضلیه، مقالات جالبی می‌نویسه، ولی خودش هم میدونه چه جوری چراغ خودش رو خاموش کرد. عجیبه، انسان‌ها با یه جمله، با یه عبارت، با یه موضع‌گیری چه لطمه‌ای به خودشون میزن. پیام بعدی. با سپاس، از این طرف تماس میگیرم. این آقای دکتر نوری‌زاده عزیز در یک از صحبتاشون همین امروز که من دارم پای تلویزیون هستم، صحبت از زندیات دلیدار مدنی کردن. ایشون به خاطر دارن که حکم تام قتل عام خوزستانی یا عرب زبان های خوزستانی رو از شخص امام خمینی جلاد آدمکش در قم گرفت و دوره آل شبر خاقانی. این نقطه ایشون حواسون باید هست، یعنی باید باشه که این گور به گور شده هستش دریادار مدنی جنایتکار مزدور سرسپرده خمینی دجال. سپاس بیکرم. من دوست عزیزم با این نوع سخن گفتن اصلا موافق نیستم. زندیات دکتر مدنی یه ایرانی عاشق ایران بود. اگر مدنی نبود در همون آغاز انقلاب دخاتن
از افسران نیروی دریایی به قتل رسیده بودند. اگر او نبود خیلی از افسران نیروی زمینی در خوزستان به دست خلخالی جلاد اعدام شده بودند. و همینطور در فارس. ماجرای خوزستان ماجرای غریبی است. اون سازمان فرهنگی خلق عرب، اولا عرب زبان نگید، عرب ایرانی، عرب ریشه‌دار ایرانی. بابا شاپور زولکتاف تناب تو شونشون کرده، میگیم هنو عرب زبان؟ شوش و شوشتر و خرمشهر و آبادان و تمام مناطق هویزه و غیره بودن، حضور دارن 2500 سال. ما تا هیرم بودیم، بعد تا همه این مناطق تا بصره و اینا همه جزء ایران بوده و عرب‌هاش عرب‌های ایرانی هم. عرب زبان نیستن. در اونجا اجحاف و ظلم شد، تعدادی انسان بیگناه اعدام شدن. اما آیا مدنی مقصر بود؟ مقصر اونایی بودن که شعار جدایی عربستان رو میدادن. مقصر امام جمعه بود، مقصر جمعی بود، مقصر همه اونایی بودن که فضا رو اونجور ملتهب کردن. امیدوارم یه روز بدون تعصب این فضا ایجاد بشه که بنشینیم و راجع به اون روزها صحبت کنیم. درود میفرستم به روان دریادار دکتر احمد مدنی، انسانی که عاشق ایران بود و سربلندی و سرفرازی ایران رو میخواست. پیام بعدی. آقا با سلام به آقای نوریزاده و به تمام دستاندرکاران ایران فردا. واقعا برنامه تو خیلی جالبه، شکر میکنم. خواستم بهتون عرض کنم که من یه ایرانی هستم، کار نه حالا چه کار اینا بگذاریم، چه کار چه میکشیم کار نده، ولی این آقایون خیال دارن با بریده با دست فهد و با لعنت بر این و مرگ بر این و بر فلان های توهین به همه ممالک دیگر میکنن، خیال دارن که تمام رسانه ها پوشش بدن و ازشون تقدیر کنن و دنبالشون باشون دفاع بکنن. واقعا برایشون تأسف، واقعا تأسف بود که اینا آمدن همش دارن دشمن تراشی میکنن. فقط بیاین دعا بکنین خداوند یک روز شر اینا رو از سر ما ملت بیگناه و واقعا نجیب، واقعا ملت خیلی نجیبن، به خدا قسم خیلی نجیبن، خیلی نجیبن، ولی اینا هم دارن سوء استفاده میکنن، واقعا دارن سوء استفاده میکنن. نمیدونی چه به سر ما آوردن. چه بگیم آقا، اگه هر چیز بدونیم به آدم 80 سالم رحم نمیکنن، میگیرن میبرن، داغ میکنن آدم. ممنونم از برنامه تو، ببخشید، تشکر میکنم از همه تو، از برنامه خوبتون، خدا نگهدارتون. سپاسگزارم هموطن نازنین من، ممنونم از درد دلت با ایران فردا، سپاسگزارم. پیام دیگری رو میشنوید. من برای دومین بار مزاحمتون میشم. خواستم باز در رابطه با این تیم فوتسال دختران کشورمون که توی آسیا مقام قهرمانی رو به دست آورد برای اولین بار در یک ورزش تیمی، چه قبل از انقلاب چه بعد از انقلاب، یه توضیح بدم. من هیچ جبهه‌ای نمیخوام بگیرم، فقط فکر میکنم یه قصوری از طرف آقای نوزاده اتفاق افتاد، ندیده بودن به این شکل صحبت کردن ایشون رو. یک مقدار برای بیننده، من امیدوارم آقای نوزاده به همراه دو تن از همکاران امین خودشون بشینن، اون 3 دقیقه اول برنامه دوشنبه رو که راجع به فوتبال و فوتسال صحبت کردن و به جاش فوتبال رو نشون دادن نه فوتسال رو، خوشبختانه شما مسئول بخش ورزشی هم دارین، از ایشون هم کمک بگیریم. اینا در فوتسال قهرمان شدن و شما فوتبال رو نشون دادین، هایلایتش هم توی تمام وبسایت ها هستش، میتونی استفاده بکنی از اونجا، هم فینال قهرمانی هم گلای زدشون. آقای نوریزاده من فکر میکنم اونقدر شهامت داره که اگر به همراه دو تن از همکاران امینش بشیم اونیا کنه، بیاد به جای اون حالتی که میشه به یه حالت تمسخرگونه و یا تحقیرآمیز بگی چرا ترجیح نه پسر بودن، یا از اون دخترهای خوبمون تشکر کنه. کسی منو نمیشناسه که این پیغامو میذارم و صدای منم کسی جز شما نخواهد شنید، ولی صدای آقای نوریزاده رو خیلی‌ها میشنون و به شهامتش درود میفرستن که این رسمش نیست به این صورت
ما که این همه میگیم بانوان کشورمون رو بذارشون دفاع کنیم به این صورت بیاییم بگیم چهارتشون پسر بودن و بخندیم و بگیم حالا دیگه رفتن جنسشون رو تغییر بدن نشده، این در شأن برنامه آقای نوری‌زاده نیست و من هم این شخصیت ایشون سراغ ندارم، فقط توصیه هم میگم این رسمش نیست جناب نوری‌زاده. با دوتون از همکاران امینتون نگاه کنین، اگر صلاح دونستین و تشخیص دادین که به جای اون صحبت ها باید تبریک میگفتین به این دخترهای کشورمون، بیان این کارو بکنین، مطمئن باشین از شما چیزی کم نمیشه. خدا نگهدارتون. درود بر شما، سپاسگزارم. پوزش میخوان، اگر من خطا کردم منو ببخشید، مسلم اشتباه من و تهیه کننده برنامه بوده. اگر تصویرایی رو که پخش کرده، اون خبری که راجع به تنی چند از بازیکنان تیم فوتبال دختران بود که در حال تغییر جنس هستن، یه خبری بود که پخش شده بود و من اشاره بهش کردم و در مورد فوتسال و پیروزی دختران رو تبریک گفتم وقتی متوجه شدم که ما اول شدیم، ولی راست میگید، قصور از من بوده. خوشبختانه همونطور که اشاره فرمودید، برنامه سوت رو ما داریم و همکار من امیر خسروجردی کاملا میپردازه به این مسائل. من قصور کردم، خطا کردم و بابت این خطا صمیمانه پوزش میخوام از تک تک بازیکنان فوتسال ایران، دختران افتخار آفرین. جالب بود امروز اتفاقا یه پیامی دستم رسید، ملکه پیشین ایران فرح پهلوی یک اعلامیه داده بود و به این دخترانش تبریک گفته بود. من نیز صمیمانه از صمیم دل تبریک میگم، خطای من رو به بزرگی لطفتون ببخشید. پیام بعدی. الو، صدای رادیو فردا. من الان دارم مسابقه صحبت آقای نوری‌زاده، دکتر نوری‌زاده رو میشنوم. عاشق آقای نوری‌زاده هستم. خواهش میکنم آقای نوری‌زاده این مسیج منو گرفتن، ممنون میشم با من تماس بگیرم. منم یه ایرانی دور از وطن هستم، تو همین تکساس هستم. خواهش میکنم تلفن خونه من هستش 3670. تلفن رو نذارید لطفاً. چشم، من تلفن رو گوش میدم و بهتون زنگ میزنم. ولی خب پسرم، وقتی تلفن میزنی تلویزیون ایران فردا، میگی رادیو فردا، میدونم این اشتباه گاهی پیش میاد. دوستان عزیز من در رادیو فردا همه عزیزانم هستن، آقای آرمان مصطفی مدیرش که رفیق 40 ساله منه، با هم سربازی بودیم، و تک تک دوستانی که اونجا هستن، دوستشون دارم، رفقا من به من لطف دارن. ولی به هر حال خب اون رادیو فرداست، با اون همه تلاش و زحمت به خونه های شما اومد. اینجا تلویزیون ایران فرداست. ممنونم دوستم، حتما با تون تماس میگیرم. هموطن بعدی، پیام بعدی. سلام خدمت جناب آقای نوری‌زاده و همه عوامل ایران فردا. بسیار سپاسگزار هستیم از برنامه‌های خوب روشنگرانتون که هیچ کدوم از برنامه‌های دیگه به پای آگاهی‌هایی که شما به مردم میدید و ذهن مردم رو در مورد همه امور سیاسی اجتماعی باز میکنید، هیچ کدوم به پای شما نمیرسن. من یه فرادرمانگر هستم از شاگردان استاد محمد علی طاهری. اینجا ما رو خیلی اذیت میکنن، ما راحت نیستیم برای تدریس کلاس‌های آقای طاهری و خیلی تحت فشار هستیم. دنبال یه راهی میگردیم که از کشور خارج شیم. من شماره موبایلم رو میذارم، اگه بتونید به ما راهنمایی کنید، کمک کنید که چیکار کنیم، از چه راهی وارد بشیم، بسیار سپاسگزار هستم. ممنونم. آقای طاهری وضعیتش اسباب نگرانی همه ای ماست. مردی که عرفان و دوستی و اون فرهنگ اصیل ایرانی رو تدریس میکنه و خیلی ها دوستش دارن، دنبالش هستن، زیر ساطور مرگ آقایون قرار گرفته. البته جهان اعتراض کرده، کمیسیون حقوق بشر سازمان ملل، عفو بین الملل، میدل ایست واچ، دیدبان خاورمیانه، همه اینا اعتراض کردن به این حکم جائرانه.
سر تا پای دستگاه قضایی جمهوری ولایت فقیه احکام جائران است. فساد، دزدی، تعرض به نوامی است و احکام جائرانه. پایانش رو خواهیم دید. بانوی عزیز، هموطن بعدی، پیام بعدی. الو آقاش، آقای نوری‌زاده، شما که همیشه درباره سپاه بد میگید، شما میدونید 90% اینا بدبختن، 10% حالشون خوبه، سعادت زندگیشون خوبه. اینقدر سپاه بد نگید، بدبختن اونا، اونا هم بیچارن، ما هم بدبخت گرفتاری. خدافه. دوست من، بی لطفی میکنی. من همیشه اومدم گفتم بدنه سپاه. بدنه سپاه یعنی چی؟ یعنی شما، یعنی بچه های سپاه تا درجه سرهنگی، سرگردی. چند دفعه از فقرشون در شهرک شهید معلاتی گفتم. اتفاقا من اینو میدونم. غیر از یه 200-300 نفر اون بالای سپاه که دلالن و دزدی میکنن و فساد میکنن، بچه های سپاه همه عزیزان ما هستن، از این مملکت دفاع کردن. اون روز توی برنامه خندوانه پخش کردم براتون. معلومه سپاه خوبه، بد نیست، فرزندان ایرانن. الان هم چپ یکی به خاک ایران نگاه بکنه جلوش میستن. نه، من منظورم اون عده اون بالا. من رستم قاسمی رو که سپاه نمیدونم، رئیس دزداست، رئیس مافیاست، و تمام این دزدا مورد حمایت ولی فقیه. این خیلی جالبه. ولی نه بچه های سپاه، نه اون آدمی که 10 سال تو جبهه، 8 سال تو جبهه بوده، حالا درجه مثلا سرهنگ دومی داره یا سرهنگی داره و جلوی زن و بچهش خجالت میکشه، مجبور کار دوم و سوم رانندگی بکنه. هموطن بعدی، با عرض سلام و با گفتن تسلیت به تمامی خانواده‌هایی که افراد خودشون رو، عزیزان خودشون رو در منهای عربستان از دست دادند، ولی خواهشی که دارم که ایران فردا، تلویزیون فردا میتونه کمک بکنه به این هموطنان که از سالهای بعد به جای رفتن و منها به خیابان پاستور برن و به جای 7 سنگ فقط 1 سنگ یه ریک به طرف حاج آقا بندازن. اگه حداقل 20 گرم باشه، در زیر 1000 تن سنگ دفن میشین و شرش خلاص میشین. ممنونم دوست من. ای کاش این جدایی از یک حکومت و دگرگونی یک حکومت با سنگ زدن و ریگ زدن انجام نمیشه. اینجا رو باید عوض کرد. اینجا رو زمانی ما میتونیم انتظار داشته باشیم که اوضاعمون تغییر بکنه که دنبال زریع امامزاده بیژن تو خیابون نریم پول بندازیم، پا نشیم بریم امامزاده سید گارنیک ارمنی رو بریم اونجا برای زیارت. زمانی ما میتونیم کشورمون رو نجات بدیم که در ایران 14,000 امامزاده نباشه و برای کلاشی جایی رو بر ندارن گنبد بذارن بگن امامزاده است که زمینش رو بالا بکشن. اینجا رو باید عوض کرد، والا سنگ زدن به پاستور و به غیر پاستور تغییری در وضع ما نمیده. یه رگبار گلوله میبندن، یه در رو میکشن. ایران سربلند، ایرانی سرفراز، پرچم زیبای سرنگ شیر و خورشید نشان هماره برافراشته بود. علیرضا نوری‌زاده، شما عزیزان را تا هفته آینده همین جا و همین موقع به پروردگار عاشق می سپارم و منتظر پیام های شما هستم.